مسئله 2C. توی این مسئله یه عرابه‌ای داریم که با سرعت v0 برابر 3.25 متر بر ثانیه حرکت میکنه و میخوره به یه فنر غیر خطی که شتاب کاهشی منهای k1 در x منهای k2 در x به توان 3 رو ایجاد میکنه. گفته که تغییر شکل ماکسیموم فنر 475 میلیمتره و وقتی که نصف این تغییر شکل ماکسیموم داره حرکت میکنه سرعتش به 2.85 متر بر ثانیه میرسه. خواسته که با این اطلاعاتی که داریم k1 و k2 ثابت‌های فنر رو حساب بکنیم. توی این مسئله اصلا صحبتی از زمان نیست، پس از رابطه A دی S مساوی V دی V میتونیم استفاده بکنیم و مسئله رو حل بکنیم. اگه از طرفین این رابطه انتگرال بگیریم، از اونجایی که شتاب تابعی از x هست خودش داخل انتگرال قرار میگیره، پس میشه منهای k1 در x منهای k2 در x به توان 3 دی x مساوی هستش با انتگرال v دی v که حدود انتگرالم x از 0 شروع میشه تا حالا x می نویسیم تا بعد جایگذاری بکنیم و وقتی که x مساوی 0 هست سرعت v0 هست تا v. این انتگرال رو میتونیم حساب بکنیم که میشه منهای k1 تقسیم بر 2 x به توان 2 منهای k2 چهارم x به توان 4 حدود انتگرالم از 0 تا x مساوی هست با 1/2 v2 منهای v02. این رابطه رو میتونیم برای 2 تا موقعیت حلش بکنیم و 2 تا مجهول مسئله رو به دست بیاریم. یکی برای x ماکسیموم، یعنی در واقع x مساوی 475 میلیمتر که توی این لحظه که حداکثر تغییر شکل فنر رو داریم سرعت 0 میشه. و موقعیت دیگه وقتی که نصف این تغییر شکل رو داریم، یعنی x مساوی هستش با 475 دوم میلیمتر، توی این موقعیت خود صورت مسئله به همون گفته که این سرعت اینجا 2.85 متر بر ثانیه هست. پس جایگذاری میکنیم این اعداد رو. اعداد بالا رو که جایگذاری بکنیم میشه منهای k1 دوم x رو بر حسب متر می نویسیمش، پس میشه 475 هزارم به توان 2 منهای k2 چهارم ضرب در 475 هزارم به توان 4. خب ایست هم که 0 باشه که 0 میشه این طرف، مساوی هست با 1/2 v2 که اینجا دیگه v0 هست، پس همون منهای 1/2 v0 به توان 2 فقط میمونه که v0 هم تو صورت مسئله به همون داده بود 3.25 متر بر مجذور متر بر ثانیه. به توان 2. از رابطه پایینی هم باز جایگذاری میکنیم. منهای k1 دوم - 475 هزارم تقسیم بر 2 به توان 2 منهای k2 چهارم ضرب در 475 هزارم تقسیم بر 2 به توان 4 مساوی میشه با 1/2 اینجا دیگه v مون 2.85 به توان 2 هست منهای v0 مون هم همون 3.25 به توان 2. این یه دستگاه هست که 2 معادل 2 مجهول داریم. اگه حلش بکنیم میتونیم k1 و k2 رو به دست بیاریم. بعد از حلش k1 رو به دست میاریم 42 ممیز 1/10 1 بر مجذور ثانیه و کادومون به دست میاد 42.
متر 1/2 متر به توان 2 مجذور ثانیه.